بچه ها میخوایم میخوایم جیب پشت شلوار رو آماده کنیم. برای جیب پشت شلوار باید یکی از لنگه های شلوار رو که معمولا سمت چپ میدن ور میداریم و توی قسمت پشتش به فاصله 6-7 سانت از خط کمر پایین تر ما میخوایم جیبمون رو بدوزیم. دهانه جیبمون بین 10 تا 12 سانت. معمولا از این جیب برای فقط کیف پول و اینا استفاده میشه توی شلوارای مردونه. تو شلوارای زنونه خیلی کاربرد نداره، حالت نما داره. پس من میام یه تیکه لایی کاغذی، باشه من لایی کاغذی سفید نداشتم مشکی دادم، ولی شما همون سفید رو بدین اگر قسمت های نواره لقه گیرتون سفیده، هرچند که آستری میاد روشو میپوشونه. به اندازه فکر کنید 6 سانت در تقریبا 15 سانت من اومدم لایه کاغذی چسبوندم به پشت کارم. 2 تا کیسه جیب میخوایم، یا همون آستری میخوایم که یکیش قراره بیاد بشه زیره کار، یکیش قراره بشه رویه کار. اونی که قراره بشه زیره کار رو باز بهش لایه کاغذی میچسبونید. اندازش رو هم بچه ها 15 در 20 سانت میگیرید که بعد دیگه تیکه بالاش هم میاد میره توی خط کمر شلوارمون. با یه دونه از اینا کار ندارم، با یه دونش کار دارم. 2 تا تیکه هم که برای دهانه جیبمون می‌خوایم، یه دونه حالت فیلتابی تک فیلتاب دیگه، یه دونه هم قسمت پایین کار. اولین کاری که می‌کنیم بچه‌ها، دهانه این جیبیه به طول 12 و دهانه فیلتابیش هم قسمت فیلتابیش هم 1 سانته. خب کاری که میکنم اینه که میام آسترم رو جایی که باید فیکسش بکنم با 2 تا سنجاق، 3 تا سنجاق به کار اصلیم اول فیکسش میکنم، چون آستر رو یکی از قسمت های آستر یعنی قسمت داخلیش باید با روی فیکس بشه و جیب به 2 تاشون با هم دیگه همزمان دوخته بشه. خب به این حالت ببینی اول اینو فیکس میکنم. خب بعد برش میگردونم روی کار. الان آستر رو رویه رو به هم دیگه فیکس کردم. وقتی برگردونم روی کار اندازه جیبم رو میکشم. الان تقریبا 12 سانت در 1 سانته. 2 تا قسمت داشتم، یه دونه قراره به این قسمت دوخته بشه بچه ها با فاصله 1 سانت و دیگری هم یعنی به درز پایین، اون یکی هم به درز بالایی قراره دوخته بشه. بعد این میاد به سمت بالا و میشه دهانه جیبم. بریم پای چرخ. خب بچه ها ببینیم فیلتاپی که آماده میکنید در کل باید 4 سانت باشه که وقتی تا میکنید بشه 2 سانت، یعنی 1 سانت زاپاس دوخت، 1 سانت هم خود فیلتاپی که میخواد نما بشه. بعد وقتی میذارم اینجا کافیه که با این درز بالای فیلتاپیم این کنار این تا شده، این تیکه تا شده رو مماس بکنم. خب در نتیجه وقتی شروع میکنم به دوخت با فاصله 1 سانت از لبه این، از روی این خط ناخودآگاه دوخته میشه دیگه. درست شد؟ پس اول این قسمت دولای باز و با این خطی که دارم فیکس میکنم، یعنی موازی میکنم، کنار هم میذارم و ابتدا و انتهای جیبم رو هم چیکار میکنم؟ کاملا مشخص میکنم که تا کجا باید دوخت بزنم. شروع میکنم. ببینید ای وای نخمم در رفته. خب بچه فقط حواستون باشه قبلش کامل بعد بکشین، پنس رو باید دوخته باشین، اتو زده باشین، پرس کرده باشین، بعد چون روی پنس دوخته میشه دیگه همه چی رو فیکس کنید، قشنگ دستتون رو بگید بکشید از زیر کار، چیزی زیر کار نمونه و بعد شروع میکنم به دوختن. ببینید با فاصله 1 سانت وقتی از لبه کار میدوزید تا اینجا، میبینین خطش هم کشیدم که بدونم تا کجا باید بدوزم برای قسمت ده، از اینجا تا اینجا. بعد از اینکه این رو دوختم ببینیم این برمیگرده میره داخل. میام سراغ کیسه ای که باید بره داخل و کنار این فیلتاپیه باشه. این رو هم باید بذارید درست. ببینید از روی این خط با فاصله دوباره 1 سانت نه جاشو باید مشخص کنید از اینجا.
خب 2 سمتش رو دوختم بچه ها. حالا میرم از پشت کار، خب این رو باز میکنم، یعنی مثل حالتی که فیلتابی میدوزیم، قیچی میزنیم به سمت گوشه ها چرت میدیم، بازش میکنیم. خب بچه ها ببینین، بعد از اینکه دوختم میام از پشت کار شروع میکنم این قسمت پشت کار رو ببینیم باز کرد. از پشت کار اون قسمت زیره رو باز میکنم، یعنی میبرم. ببینین مثل حالت جیب فیلتاب که میدوزیم، خب و میرسیم اینجا یه مقدارم ببینی به این حالت کج. همتون دیگه فیلتابی دوختن رو احتمالاً بلدی. دوباره از این ورم همینطور. خب بعد میریم پای اتو، چون باید هر دوی این قسمت ها رو ببریم داخل و اتو بزنیم. خب بچه ها میتونید از این گوشه جیب برید به سمت پایین، دوباره برگردید بالا، یه دوخت رو بزنید، هم برای زیبایی کار، هم چون جیبمون خیلی کوچیکه، یعنی یه فیلتر به 1 سانتیه، اینجوری کارتون محکم‌ترم میشه. ببینید فقط موقعی که دارین میدوزین این قسمت بالای جیب رو بدید داخل که بچه اگر این کار رو انجام بدین دیگه از این جیب نمیتونید استفاده کنید. اینو بهتون بگم، توی جیبای خانوما معمولا این کار میکنیم، چون ما کیف پول و اینا نمیذاریم تو جیب پشتمون، که برای نمای بیشتر دیگه این کیسه جیب، اما برای کیسه جیب آقایون این کار رو انجام نمیدیم. کسی فکر نمیکنم هیچ خانومی تو جیب پشت شلوارش کیف پول بذاره البته، ولی خب اگر نخواستید استفاده بکنید این دوخت نما رو نرید. خب ببینید با این دوخت نما چقدر جیبتون با این دوخت نما جیبتون خیلی شیکتر و تمیزتر میشه. بعد میریم سراغ بچه اون یکی کیسه جیب. یه کیسه جیب دیگه هم داشتیم برای اینکه روی این کار بذاریم و کارمون رو تمیز بکنیم، یعنی اینجوری نمای پشت لباسمون نباشه. اونو چجوری باید به این بدوزیم؟ ببینید به این حالت نگاه کنین، من میام تمام تیکه های برگردوندم به روی کار، تمام تیکه های شلوارم رو به این شکل میذارم و این کیسه جیبی که قراره که بیاد روی این کیسه جیب به این حالت بشه پاک دوزیش، به این حالت میذارم و دور تا دورش رو میدوزم. تیکه بالاش هم همینطور. بچه ما بالای کیسه جیب رو نمیخوایم بدوزیم که ببینید این قسمت میخواد بره توی کمر شلوارمون، این قسمت شلوار رو کامل من تا میکنم میارم بالا. میبینیم؟ یه بار دیگه بذاریم از اول بیام بهتر بفهمید. نگاه کنید، ببینید این الان جیب شلوارمه که دوختم، میام تمام تیکه ها رو تا میکنم به سمت داخل. من تیکه بالای این قسمت میخواد بره تو کمری شلوار، پس دوخت نمیخواد، پس همه رو میارم کجا؟ به سمت بالا. همه قسمت شلوارم آوردم به سمت بالا. درست شد؟ وقتی میارید به سمت بالا دور تا دور سه طرف پایینه کیسه جیبتون آزاد میمونه. به همین راحتی میام کیسه جیبم رو به این شکل میذارمش روش، چون مال من پشت رو داره بچه، میذارمش روش و شروع میکنم دور تا دور این کیسه جیبم رو دوختن. سنجاقم بزنید چون آستری لیز نخوره جا به جا بشه. دور تا دورش رو میدوزم و بعد پشت و روش میکنم به این حالت. بهش حالا همینجوری میبرمش زیر چرخ. ببینید فقط هی دارید میدوزید بچه، حواستون باشه هیچ تیکه ای از شلوار رو نگیرید با کیسه با این آستریتون.
خیلی خوب. بعد ببینیم به این حالت گوشه هاشم خالی میکنید. وقتی برمیگردونید سنجاقشم بردارم، برمیگردونیم ببینیم چی میشه. گوشه هاش باید حتما بیاد بیرون و اتو بخوره. این میشه پشت کارتون که یه اتو هم بخوره. به این حالت میشه پشت جیب شلوارتون. هیچ دیدی از اون کثیفیایی که بالاخره وقتی فیل تاپی میدوزیم برامون به وجود میاد دیده نمیشه توی کارتون.